بسم اللہ الرحمن الرحیم الدرس الخامس میم الف دو زبر من میم دو زیر من میم دو پیش من مان مین من با الف دو زبر بن با دو زیر بن با دو پیش بن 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 و الف دو زبر ون و دو زیر ون و دو پیش ون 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 فا الف دو زبر فن فا دو زیر فن فا دو پیش فن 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 سا الف دو زبر سن سا دو زیر سن سا دو پیش سن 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 زال یا دو زبر زن زال دو زیر زن زال دو پیش زن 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 زا الف دو زبر زن زا دو زیر زن زا دو پیش زن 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 زا الف دو زبر زن زا دو زیر زن زا دو پیش زن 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 سین الف دو زبر سن سین دو زیر سن سین دو پیش سن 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 صاد الف دو زبر سن صاد دو زیر سن صاد دو پیش سن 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 تا دو زبر تن تا دو زیر تن تا دو پیش تن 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 دال یا دو زبر دن دال دو زیر دن دال دو پیش دن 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 تو الف دو زبر تون تو دو زیر تن تو دو پیش تن تون تن تن را الف دو زبر رن را دو زیر رن را دو پیش رن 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 نون الف دو زبر نن نون دو زیر نن نون دو پیش نن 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 لام الف دو زبر لن لام دو زیر لن لام دو پیش لن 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 دوات الف دو زبر دون دوات دو زیر دن دوات دو پیش دن دون دن دن یا الف دو زبر ین یا دو زیر ین یا دو پیش یون ین ین یون شین الف دو زبر شن
شین دو زیر شین، شین دو پیش شن، شن شین شن. جیم الف دو زبر جن، جیم دو زیر جن، جیم دو پیش جن، جن جن جن. کاف الف دو زبر کن، کاف دو زیر کن، کاف دو پیش کن، کن کن کن. کاف الف دو زبر کن، کاف دو زیر کن، کاف دو پیش کن، کن کن کن. ہا الف دو زبر ہن، ہا دو زیر ہن، ہا دو پیش خن، ہن ہن ہن. غین الف دو زبر غن، غین دو زیر غن، غین دو پیش غن، غن غن غن. ہا الف دو زبر ہن، ہا دو زیر ہن، ہا دو پیش خن، ہن ہن ہن. عین الف دو زبر عن، عین دو زیر عن، عین دو پیش عن، عن عین عن. ہا الف دو زبر ہن، ہا دو زیر ہن، ہا دو پیش خن، ہن ہن ہن. حمزہ دو زبر ان، حمزہ دو زیر ان، حمزہ دو پیش ان، ان ان ان.